بیزینس مدل یه خلاصه تصویری از ایده‌مونه، در صورتی که بیزینس پلن یه توضیح مفصل در مورد نحوه عملی کردن همون ایده است. توی دنیای امروز کسب و کارها واسه رقابت و موفقیت به بیزینس مدل‌های کارآمد و خلاقانه نیاز دارن. هوش مصنوعی هم به عنوان یه ابزار قدرتمند فرصت‌های جدیدی به وجود آورده که بتونیم توی طراحی مدل‌های کسب و کار نوآوری داشته باشیم. یادگیری این دوره کمکتون میکنه که از طریق هوش مصنوعی بتونید مدل کسب و کارتون رو طراحی کنید و بعد ارتقا بدید و مزیت رقابتی واسه خودتون بسازید. توی همین آموزش و کنار هم به یادگیری مفاهیم پایه‌ای مدل کسب و کار و بوم مدل کسب و کار میپردازیم و گام به گام انواع مختلف مدل کسب و کار رو با همدیگه یاد میگیریم تا بتونیم مناسب‌ترین مدل رو واسه ایده‌مون انتخاب کنیم. برای اینکه یادگیریمون عمیق‌تر بشه با اجزای اصلی بوم مدل کسب و کار و نحوه تکمیل اونها هم آشنا میشیم و همراه با آموزش چندین مثال عملی رو هم با هم بررسی میکنیم. واسه یادگیری بهتر و موثرتر مفاهیم، فایل پاورپوینت و همه پرامپت هایی که نوشتم و در اختیارتون میذارم که بتونید حین آموزش ازش استفاده کنید، چون کمکتون میکنه بتونید با ایجاد تغییرات دلخواهتون نتایج متفاوت رو به صورت عملی ببینید. من امیر باستانی ام، مشاور و فعال در زمینه راه‌اندازی و توسعه کسب و کارها. به کمک هوش